عید نوروز قیام و انقلاب بر شهرهای شورشی ایران، بر تمام هموطنان، بر شما مجاهدان آزادی و بر ارتش بهار مبارک باد. هرچند که شهرهای ما از زاهدان و شهرهای کردستان تا تهران از خون 750 پسر و دختر ایران سرخفام است، اما مثل تمام عیدهای دوران مقاومت باز برانیم که با دل خونین لب خندان بیار. این شعله ها که خون ارغوان ها در شب وطن زده است، بهار ایران است، بهار انقلاب دموکراتیک مردم ایران که پیشرویش به سوی مقصد آزادی و حاکمیت مردم قطعی و حتمی است. بر تمام مردم ایران در جبهه خلق و آزادی، به ویژه بر زنان و جوانان شورشگر فرخنده باد. بر زندانیان سیاسی که زمستان را مغلوب مقاومت و روحیه رزمنده خود کرده اند، بر مادران و پدران شهیدان راه آزادی، بر کانونهای شورشی در همه جای میهن، بر یاران اشرف نشان در سراسر جهان و بر اعضا و پشتیبانان شورای ملی مقاومت ایران نوروز مبارک باد. سرانجام نوروز بر فرمانده ارتش آزادی مسعود خجسته باد. باشد که با آموزش‌هایش نسل نوشکفته انقلاب را در طوفان قیام‌ها به دور از آفت و انحراف استبداد و وابستگی با رایت انقلاب دموکراتیک به مقصد آزادی رهنمون شود. هموطنان عزیز، در سال گذشته بهار ایران با قیام‌ها سر زد. در اردیبهشت ماه قیام علیه گرانی و تورم 28 شهر را در سراسر ایران فرا گرفت. یک ماه بعد فرو ریختن ساختمان متروپول متعلق به باندهای رژیم و زیر آوار موندن ده‌ها نفر قیام دیگری رو در 29 شهر شعله‌ور کرد، تا اینکه در 25 شهریور جان باختن مظلومانه مهسا باروت خشم خلق را مشتعل کرد و به سرعت در 280 شهر زبانه کشید. آمادگی و جوشش شرایط عینی انقلاب را همه به چشم دیدند. بله، سال مهسا و کردستان، سال زربیبی و بلوچستان با خدانور و دکتر ابراهیم ریگی، سال کیان و خدای رنگین کمانش، همان توصیف قیام سراسری مردم ایران، و سال مهدی و محمد و مجید و محسن شورشگر، سالی که در آن ضعف و درماندگی رژیم از هر سو عیان شد.
قیام از همون ساعت اول با شعار مرگ بر خامنه‌ای خصلت تماماً سیاسی به خودش گرفت. نسل جوان و نوجوان به ویژه دختران دانش آموز به میدان آمدند. جوانان شورشگر به دفاع از خود در برابر دژخیمان پاسدار و لباس شخصی رو آوردند. سران سپاه با وحشت زدگی گفتند 300 نفرشون به هلاکت رسیدند و گفتند بیش از 7000 مزدور و پاسدار زخمی شدند. بله، چنین بود سالی که گذشت. سال شکوه قیام بود و سال کانون شورشی و شهر شورشی که در این سال بسا شکفت و گل داد و مژده داد. در تیر ماه به مناسبت گردهمایی ایران آزاد 5000 عضو کانون شورشی پیام دادند. در تمام سال مراکز فرماندهی سپاه پاسداران هدف تهاجمات آنها بود. از ستاد مرکزی قوه قضاییه جلادان و سازمان زندانهای رژیم تا قرارگاه ضد خاتم الانبیا و قرارگاه ضد مالک اشتر در تهران و قرارگاه‌ها و مراکز فرماندهی سپاه و بسیج ضد مردمی در مشهد، اصفهان، پاکدشت، کازرون، گچساران، کرج، قزوین، بندر ماهشهر و ارومیه و هزاران رشته عملیات و فعالیت دیگر از جمله در بهمن ماه و همچنین در چهارشنبه شعله‌ور آخر سال. اون هم به رغم بسیج 45000 مأمور سرکوبگر از سپاه و انتظامی علاوه بر 30,000 نفر مأموران شهرداری برای کنترل پارک‌ها و میدان‌ها، یعنی جمعاً 75,000 نفر فقط در تهران. راستی که 1401 سال اعتلای کانون شورشی و استراتژی هزار اشرف و گسترش مجاهدان اشرف نژاد در سراسر ایران بود. یاد بکتاش آبتین، شاعر شهید زندانی به خیر، که گفت حلقه مفقوده معاصر در کشور من آدم‌هایی است که بایستند و مبارزه کنند. برای مقابله با قیام کاری نبود که آخوندها در سرکوب و دستگیری و کشتار فروگذار کنند. اما دست آخر خامنه‌ای به خبرگان ارتجاع گفت فکر نکنید این اغتشاش آخرین باشد. در ابتدای سال خامنه‌ای روی کار آوردن رئیسی جلاد رو شیرینی بزرگ رژیمش توصیف کرد. اما در انتهای سال به قول مطبوعات حکومتی این اصولگراها هستند که دارند از رئیسی عبور می کنند. در ابتدای سال خلیفه ارتجاع می گفت می خواهد سراغ تولید دانش بنیان برود. در آخر سال معلوم شد پروژه دانش بنیان ولی فقیه حمله شیمیایی یا بیولوژیکی به مدارس دخترانه است. در ابتدای سال قیمت دلار 25,000 تومان بود و حالا بیش از 45,000 تومان است. تخم مرغ با 100% افزایش نسبت به سال قبل، هر عدد 3,000 تومان و گوشت هر کیلو 500,000 تومان. پس حق
با قیام کنندگان است که فریاد میزنند فقر، فساد، گرونی، میریم تا سرنگونی. بله، کلمه سرنگونی فراگیر و زبان زده همگان شد. کلمه‌ای که سالهای سال شورای ملی مقاومت و مجاهدین بر اون پای می‌فشردند. اکنون در تمام ایران و جهان همه می‌دانند که موقعیت خامنه‌ای و رژیم ولایت فقیه در این یک سال به مراتب ضعیف‌تر، ضربه‌پذیرتر و شکننده‌تر شده است. بیخود نیست که دهان میوه چینان و فرصت طلبان روزگار آب افتاده و بران هستند تا اگر بتوانند این یکی انقلاب را هم بدزدند و اسیرش سازند و سپس در لجه خون اندازند. کارشان تفرقه و توطئه و تخطئه و تخریب پیشتازان خلق و انقلاب است. میخواهند هر طور که شده چرخ زمان را به عقب برگردانند و مانع پیشرفت و پیشروی هستند. در واقع سد راه سرنگونی اون هم به سود خامنه‌ای و اصلاح طلبان و استحاله‌گران رژیمش هستند. خیلی قابل تأمل است که ما با رژیمی روبرو هستیم که 2 سال رو به کرونا گذروند. راه گسترش اون رو به عنوان سپر انسانی موجودیت خودش باز گذاشت و دست کم 550,000 تن رو از هموطنان عزیزمون قربانی کرد. حالا همین رژیم به حمله شیمیایی به مدارس و مسموم سازی دختران دانش آموز رو آورده تا بلکه بتونه بترسونه و اونها رو زمینگیر کنه. اما آخوندها خودشون هم خوب میدونن که بسا قیام‌های بنیانکن در پیش است. سال 1401 به روشنی نشون داد که به رغم سرکوب و کشتارهای سال 96 و 98 استراتژی سرکوب دیگه جواب نداره. اما سرکوب نکردن هم برای آخوندها نتایج بدتری به دنبال داره. تاکتیک کجدار و مریض هم آمد و نیامد داره و بالاخره برای اونها به بد یا بدتر می انجامد. بله، چکیده همه اینها همون بنبست سرنگونی است. سرنوشتی که برای این رژیم قطعی، حتمی و گریز ناپذیر است. هموطنان عزیز، خواهران و برادران، امسال نه فقط داخل کشور که عرصه بین المللی هم شاهد شکست‌های پی در پی این رژیم بود. پارلمان اروپا و پارلمان‌های بریتانیا و هلند لزوم تروریست نامیدن سپاه پاسداران رو تصویب کردند. فعالیت‌های رژیم برای خارج شدن سپاه پاسداران از لیست تروریستی آمریکا شکست خورد. شورای حکام آژانس بین المللی انرژی اتمی قطعنامه‌ای علیه رژیم به تصویب رسوند. آلبانی روابط دیپلماتیک خودش رو با رژیم قطع کرد. اجلاس اضطراری شورای حقوق بشر بعد از قیام مردم ایران تشکیل کمیته حقیقتیاب بین المللی برای رسیدگی به جنایت‌های رژیم در قیام رو تصویب کرد. شورای اقتصادی و اجتماعی سازمان ملل
اخراج دیکتاتوری آخوندی از کمیسیون مقام زن ملل متحد رو به خاطر سرکوب و کشتار زنان و دختران ایران به تصویب رسوند. دادگاه سوئد یک دژخیم قتل عام زندانیان مجاهد و مبارز در زندان گوهردشت رو به حبس ابد محکوم کرد. در بلژیک کارزار سیاسی و حقوقی مقاومت ایران زد و بند پنهانی با رژیم آخوندی برای آزادی دیپلمات تروریست زندانیش و فرستادن اون به تهران رو 8 ماهه که متوقف کرده. بعد از 8 ماه حالا دادگاه قانون اساسی بلژیک ضمن تایید قانون تبادل زندانیان که در مجلس بلژیک تصویب شده بود، این امتیاز رو برای ما قائل شده که میتونیم یک بار دیگه در دادگاه بدوی اقامه دعوا کنیم. و در آمریکا قطعنامه صدر با امضای اکثریت نمایندگان کنگره از پیشرفت‌های چشمگیر قیام و مقاومت مردم ایرانه. اکثریت نمایندگان منتخب مردم آمریکا اعلام کردند در کنار مردم ایران می‌ایستند، مردمی که از حقوق خود برای آزادی علیه سرکوب به صورت مشروع دفاع می‌کنند. در این قطعنامه حق مردم ایران برای مبارزه در راستای برقراری یک جمهوری دموکراتیک بر اساس جدایی دین و دولت و یک ایران غیر اتمی به رسمیت شناخته شد. اهمیت و تأثیر پیشرفت مقاومت ایران در عرصه بین المللی رو از جمله در اون جایی میشه دید که وزارت خارجه آخوندها در یک تقلید ناچسب و مضحک 61 شخصیت برجسته آمریکایی و همچنین 10 تن از اعضای گروه‌های پارلمانی دوستان ایران آزاد در اروپا و مسئولین کمیته بین المللی در جستجوی عدالت رو به خاطر حمایت از مجاهدین لیست گذاری و تحریم کردن. و دیدیم که حامیان مقاومت ایران یک به یک گفتند که به قرار گرفتن در لیست این رژیم افتخار می کنند. درود بر اونها. بله، سال گذشته سال قیام و شورش بود. سال تدارک نبرد نهایی امسال است. بله، امسال سال تدارک نبرد نهایی است. در مصاف بهار و زمستان پیروزی روشنی و شکوفایی بر تاریکی و انجماد قانون خدشه‌ناپذیر هستی است. اما تا آنجا که به سرنوشت انسان و جامعه انسانی مربوط است، به قول مسعود، در تکامل و بهار اجتماعی که حول انسان جمعگرا و اجتماعی شکل می‌گیرد، برخلاف بهار طبیعت پیشرفت‌ها آگاهانه و ارادی است. یعنی بهار انسانی و اجتماعی مخلوق فرزند انسان و تابع عنصر آگاه و عنصر آزاد و ارادی است. در سال 1401 که به پایان رسید، مردم ایران برای خانه تکانی عظیم و پاکیزه کردن ایران از ارتجاع و دیکتاتوری عزم خود را دوچندان کردند. با قیامی پرشکوه گفتند که زمستان ظلمت و دیکتاتوری نمی پاید. گفتند که تابش خورشید آزادی و دمیدن بهار خلق حتمی است. و چنین بود سال 1401 برخاستن یک نسل به جان آمده در خیابانها،
دانشگاه‌ها، مدرسه‌ها، از شمال تا جنوب و از شرق تا غرب کشور. سال درخشش انقلاب و راه حل انقلابی که هم استبداد کنونی و هم استبداد پیشین را آماج خشم و خروش خود کرد. شعار مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر رو بانگ انقلاب دموکراتیک ایران کرد و مرز عبور ناپذیر میان جبهه مردم ایران با فاشیسم دینی و سلطنتی را استوار ساخت. این جنبش به سرعت هر گونه اجبار و ستم را نشانه گرفت و شعارش این است: نه حجاب اجباری، نه دین اجباری و نه حکومت اجباری. جنبشی که خواستش نابودی هر نشانه از دیکتاتوری است، از انحلال بی قید و شرط تمامیت سپاه پاسداران تا انحلال قدرت مطلقه مادام العمر، چه تاج داشته باشد چه عمامه. با غلبه بر این زمستان و ظلمت مرگزاست که نوروز جمهوری و حاکمیت رأی آزاد مردم تابان می شود. آن خروش بلند سرخم قدغن و ماتم قدغن، خروش وجدان زنده و برانگیخته یک خلق است. همراه با آن صدای بلندی در سپهر ایران جاری است که سروش امید و روشنی و رویش است. این صدای کانون شورشی است و صدای پای ارتش بزرگ آزادی، همان ارتش بهار با 100,000 برگ گل سرخ کامکار. امسال مردم ایران در قیام خود یک بار دیگر ارتجاع و کهنگی و دیکتاتوری های شیخ و شاه را به سردی و سیاهی زمستان سپردند و با روحیه جنگنده و شورشگر به پیشواز بهار می روند. بهتر است بگویم که به خلق بهار، آن هم بهاران آزادی. آزادی از همه قید و بندهای ارتجاعی و استعماری. بهاری که در آن شکوفه های نو و جوان، این پسران و دختران شورشی دوشادوش هم میرزمند، فداکاری میکنند، قیمت میدهند و خیابانها را ترک نخواهند کرد تا ایران را پس بگیرند. امروز اشرف نشانها شعار زیبایی میدادند: 1402 پس میگیریم ایرانو. و حالا تیک تاک ساعت از نزدیک شدن سال 1402، سال تدارک نبرد نهایی، خبر میدهد. مجاهدین و مقاومت ایران، کانونهای سازمان یافته شورشی، جوانان شورشگر، دانش آموزان و دانشجویان آگاه و پرشور، بله همه با سرودی بر لب به پیشواز آزادی می روند. آزادی، دموکراسی، برابری، برادری، عدالت، پیشرفت و صلح و توسعه حقیقی برای همه فرزندان و ملیت‌های ایران که ایران زمین از آن همه آنهاست.
در لحظات ورود به سال نو می‌خوانیم یا مقلب القلوب و الابصار، ای که قلب‌ها و دیدگان را دگرگون می‌کنی، ای خدای انقلاب‌ها و قیام‌ها. یا مدبر اللیل و النهار، ای که گردش شب و روز را تدبیر می‌کنی، ای خدای سحر و سپیده آزادی در ظلمات اختناق و زنجیر. یا محول الحال و الاحوال، ای خدای زیر و زبر کننده نظام ها و حکومت ها، حول حالنا الی احسن الحال. روزگار مردم و میهن ما را به بهترین روزگار برسان، بله، به آزادی و حاکمیت جمهور مردم. نوروز و آغاز سال 1402 بر مردم ایران و بر همه شما فرخنده و مبارک باد. یا مقلب القلوب و الابصار، یا مدبر اللیل و النهار، یا محول الحول و الاحوال، حول حالنا الی احسن الحال. یا مقلب القلوب و الابصار، یا مدبر اللیل و النهار، یا محول الحول و الاحوال، حول حالنا الی احسن الحال. یا مقلب القلوب و الابصار، یا مدبر اللیل و النهار، یا محول الحول و الاحوال، حول حالنا الی احسن الحال. آغاز سال 1402 خورشیدی
سال 1402 بر همه شما خجسته و مبارک باد. عید شما مبارک، سال نو مبارک. نفس باد صبا مشک فشان خواهد شد، عالم پیر دگرباره جوان خواهد شد. این شعر بهاری حافظ در این لحظات آغاز سال جدید به ما میگه که در این تردیدی نیست که هم طبیعت و هم وطن و جامعه ما زمستان و سردی و کهولت رو پشت سر میذاره، تغییر میکنه، نو و جوان میشه و بهترین روزها رو در آزادی و دموکراسی و عدالت و برابری پیش رو داره. عین شما که هر سال جوانتر، رویانتر، جنگنده تر و جنگاورتر میشید. اجازه بدین که از همینجا تبریک بگم به این عید رو و سال نو رو به عزیزترینمون، مادر شهیدان، عزیز همه مجاهدین، و تبریک به همه مادران شهدا. عزیز سلام، عید شما مبارک. ما از اینجا شما رو دیدیم. عزیز، من اومدم خدمت شما، دستبوس شما و تبریک سال نو به عزیزها، مادر شهیدان، سمبل، راهگشا و الگو برای همه مادران شهیدان در دو دیکتاتوری شاه و شیخ. درود بر شما عزیز، عیدتون مبارک. و اجازه بدین از اینجا تبریک بگم به پیشکسوتان شورای ملی مقاومت، یاران مبارز، هنرمندان گرامی، ملی پوشان آزاده، پرسنل میهن پرست و اعضا و پشتیبانان شریف مقاومت که در این مراسم نوروزی حضور دارند و ما از اینجا میتونیم اونا رو ببینیم. امسال اولین سالیه که ما آقای هزارخوانی رو در میان خودمون نداریم. جای آقای هزارخوانی، متفکر ارزنده و به راستی برجسته ترین روشنفکر مبارزه ایران، و همچنین آقای فتحپور از اعضای شورای ملی مقاومت خالیه. البته خاطره همه یاران رفته اعضای شورا همواره زنده و حاضر و ناظرند. جای اونها رو با تاکید بر رزم و مبارزه تا سرنگونی رژیم آخوندی و استقرار آزادی و جمهوری در ایران پر می‌کنیم. و با درود و تبریک به اشرف نشان‌ها که امروز حماسه دیگه‌ای در خیابون‌های بروکسل خلق کردند، دنیایی رو به حیرت واداشتند از شور و نشاط و رزمندگی و جنگندگی و صدای بلندشون علیه استبداد مذهبی که هر روز پرقدرت‌تر میشه. درود بر همه